سلام گرم و صمیمانه من به شما بینندگان گرامی، امیدوارم خوب و سرحال باشید. ماجرای گروگانگیری در استرالیا یکی از مسائلی هستش که توی صدر اخبار بود و بسیار راجبش صحبت کردن. زیاد صحبت نمی کنم راجب اینکه قضیه چی بود، اجازه بدید که با نسان نودینیان همراه بشیم تا از زبون ایشون بشنویم. سلام می کنم به شما نسان نودینیان، به برنامه نگاه روز خوش اومدید. منم به شما سلام دارم، خیلی ممنون. ماجرای گروگانگیری، اینکه شخص گروگانگیر یک فرد ایرانی بود که سالها به عنوان پناهجو در استرالیا بوده، در صدر اخبار بود. اجازه بدید که از شما سوال بکنم این فرد کی بود و کلن یه مقدار کوتاه در مورد ماجرا برامون توضیح بدید. بله، همچنان که گفتید یه فردی به اسم حسن منطقی یا شیخ هارون که در استرالیا اسم خودش رو عوض کرده و 19 سال قبل از ایران به استرالیا مهاجرت کرده، به عنوان پناهنده اونجا زندگی کرده، اخیراً روز دوشنبه یه عملیات گروگانگیری در یکی از مراکز مهم شهر سیدنی انجام داده، به یک کافه شاپ حمله کرده، رفته اونجا و تعداد 10 نفر از کارمندای این کافه شاپ و حدود 20 نفر از مشتری ها اونجا بودن به گروگان گرفته شده و در تماسای اولیه این فرد، این شیخ هارون، دو خواسته را مطرح کرده. یکی این که پرچم داعش رو خواسته، دومین مطالبهش این بوده که با نخست وزیر استرالیا تماس تلفنی داشته باشه. در صورت مسئله گروگانگیری به این شکل شروع شده و این فردی که عملیات رو انجام داده، کار گروگانگیری رو کرده، قبلا سوابق جنایی داشته، متهم بوده که همسرش رو با یکی دیگر به قتل رسانده و یکی از کارهای دیگری که اخیرا توسط اطلاعات و نهادهای امنیتی استرالیا منتشر شده اینه که برای خانواده سربازایی که استرالیایی که در افغانستان بودن و کشته شدن نامه‌های توهین‌آمیز و تهدیدآمیزی نوشته و کلاً سابقه بسیار زیادی از این لحاظ داشته. بله. چند بار دستگیر شده و یکی از دیگر از خصوصیاتی که برجسته است و مورد نظر اینه که ایشون قبلاً به اصطلاح به عنوان یه روحانی در مساجد مختلف در سیدنی و جاهای دیگر سخنرانی کرده و تحت تاثیر مذهب شیعه بوده و با تحرکات اخیری که جریان‌های به اصطلاح دولت اسلامی داعش انجام دادن به سنی‌ها پیوسته و با بغدادی، ابوبکر بغدادی بیعت کرده و بعد از این بیعتش که در سایت فیسبوک خودش منعکس شده، در هر صورت وارد این عملیات شد و این کار رو انجام داد. بله، خود شما گفتید که اینکه پرچم داعش رو میخواسته داشته باشه، انقدر که من متوجه شدم. بعد تماس با نخست وزیر، تو این تماسش یعنی چه خواستی رو میخواسته مطرح بکنه؟ فکر کنم این تماس برقرار نشد. تا اونجایی که من با دقت سایت ها رو نگاه کردم و تحقیق کردم، ولی پرچم داعش رو داشته و این پرچم رو دست دو نفر از گروگانگیرها داده که پشت پنجره کافه شاپ اینو آویزان بکنن. از جزئیات اینکه این مکالمات تلفنی، خواستاش، مکالمش با نخست وزیر سیدنی، هیچ چیزی منتشر نشد. استرالیا یه جورایی میشه گفت مشهوره تو دنیا، توی کشورهای پناهنده پذیر، که شرایط بسیار سخت و غیر انسانی رو تحمیل میکنه همیشه به پناهجوها. آیا این حرکتی که الان اتفاق افتاده، فکر میکنید که دست دولت استرالیا رو باز میذاره برای اینکه سختگیری بیشتری بکنه، یا تاثیرش چجوریه به نظر شما؟ به نظر من سختگیری رو بیشتر میکنه. شما گفتید دولت استرالیا و بعد انتخابات جدیدی که شده و جناح راست و کنزرواتیو به اصطلاح دولت رو در دست گرفتن، فشارهای زیاد، محدودیت‌های بسیار زیاد و سیاست‌های بسیار غیر انسانی رو اعمال کردن و تمام دنیا و به ویژه پناهنده‌های ایرانی
و مردم ایران و جاهای مختلف میدونن که دولت استرالیا شدیدترین سیاست ضد انسانی و علیه مهاجرین و پناهنده هایی که از کشورهای مختلف قصد ورود به استرالیا دارن انجام داده. اینا را در جزیره ها و جاهایی که عملا زندان پناهنده هاست حبس کرده. چند جا شورش بوده علیه این سیاست ها، تعدادی از پناهنده ها جان خودشون از دست دادن. در هر صورت من فهم میکنم این بازم یه وسیله این میشه که سیاست های ضد پناهندگی و ضد کسایی که ضد انسانایی که وارد دولت استرالیا میشن یا شدن بیشتر میشه. و یکی از خصوصیاتی که این دولت ها به ویژه دولت هایی که پناهنده به اونجا رو میارن و میخوان محل دوم اقامت خودشون رو تعیین بکنن، با هر حرکتی که اگه خارجی باشه انجام داده بشه سیاست هاشون رو دقیقا تشدید میکنن و در راستای حل مشکل و مسئله گروگانگیری جواب صحیح رو نمیدن، بلکه بالاخره انگشت اتهام به طرف خارجی ها پناهنده ها نشون میدن. در نتیجه من فکر میکنم با خصوصیاتی که دولت استرالیا به ویژه در چند سال گذشته علیه پناهنده ها داشته، قطعا این عملیات گروگانگیری که عملیات محکومیه و جان تعداد از انسانها را گرفته، دو نفر از کسایی که بالاخره اونجا بودن جزو مشتری و یا کارکن اونجا بودن جان خودشون از دست دادن. ما با خانواده این دو نفر احساس همدردی میکنیم، ولی کلن ماجرا به این شکل دولت استرالیا از این مسئله استفاده میکنه. به همین دلیل ظرف 16 ساعت عملیاتو انجام داد، طول نکشید، وارد مذاکرات طولانی تر نشدن. ممکن بود از طریق مذاکرات طولانی تر این عملیات به شکل خونالود به این شکلی که الان پایان یافته پایان نیابد و یه جور دیگه حل بشه، ولی دولت استرالیا به نظر من با این اقدامش نشون داد که میتونه سیاست‌های بیشتر و ضد انسانی‌تر رو در مورد پناهنده و خارجی ها در کشور استرالیا اعمال بکنه و به عنوان یک کشور مشهوریه، مشهور به عنوان یک دولتی که سیاست‌های بسیار ضد انسانی در مورد خارجی ها و پناهنده ها اعمال بکنه. بله. و اما آخرین سوال، فکر میکنم 3 دقیقه بیشتر وقت نداشته باشیم، و صحبت این هستش که این جنبش اسلام سیاسی یا تروریسم اسلام سیاسی معمولا در جاهای مختلف دست به حرکات و اعمالی میزنه که معمولا منجر به کشته شدن آدم ها میشه، ناامنی ایجاد میکنه. این فقط توی استرالیا نیست، خیلی جاهای مختلف. الان خبر بود که توی پاکستان به یه مدرسه مثلا حمله کردن و اینا. به هر حال میخوام بگم که این اتفاقات توی دورورمون، چشممون رو باز کنیم، داره میفته. اون نیرویی که پاسخ این تروریسم اسلامی رو میده از نظر شما چیه؟ کیه؟ به نظر نیرویی که بتونه پاسخ اسلام سیاسی گروگانگیری به این شکل رو بده، مردم و جامعه مدرن و نیروهایی هستند که سالهای متمادی علیه اسلام سیاسی مبارزه کردن. الان شما شاهدی گفتید امروز دار و دسته های اسلامی طالبان به یه مدرسه در پاکستان نزدیک نیشابور حمله کردن. متاسفانه بیشتر از 130 نفر محصل، کسایی که صبح با آرزوهای کودکی و نوجوانی بلند شدن رفتن مدرسه درس بخونن، آینده زندگیشون رو رقم بزنن، در یه عملیات چند دقیقه 130 نفر جنازه محیط مدرسه افتاده شده. در نتیجه میبینن که اینا چطور اسلام سیاسی آدم ها رو به این شکل در آورده. در نتیجه جواب دولت ها نیست، دولت پاکستان نیست، حتی دولت استرالیا نیست، جواب جامعه مدرنیه، مردمیه که علیه اسلام سیاسی به اشکال مختلف مبارزه کردن، به ویژه در ایران مردم ایران علیه اسلام سیاسی و نوع خیلی خشنتر داعش که جمهوری اسلامیه باید جواب بدن. گروگانگیری و این نوع عملیات انتحاری بیشترش از بچه ها و مشخصات اسلام سیاسی و اسلامی ها هست. در نتیجه به نظر من بایستی مردم به
به عنوان مدعی مبارزه علیه هر نوع دخالت مذهب در زندگی خصوصیشون، هر نوع مسلح شدن دار و دسته های اسلامی به میدان بیان. و من فکر میکنم ما در ایران چپ و کمونیسم و جامعه مدرن جواب اینو میده. در کشور استرالیا همچنان که علیه سیاست ضد پناهندگی دولت استرالیا ده ها هزار نفر در شهرهای مختلف اعتراض کردن و قبول نکردن این سیاستو، جوابش همین آدم ها هستن که غول خفته جامعه جهانی هستن. در جنگ حمله امریکا به کویت و عراق اینو نشون دادن، در حملاتی که بالاخره علیه بسا شنگال و جاهای مختلف شد، اعتراض و تظاهرات هایی در حمایت از اینا انجام شد، نشون دادن به نظر من جواب این اسم جواب مبارزه و مقابله و به حاشیه راندن اسلام سیاسی و این نوع کارها همین غول خفته انسانیته که در صفوف میلیونی و ده هزار نفری در جاهای مختلف ظاهر میشن. و برای ما در مردم ایران جواب ما در 30 سال گذشته کاملا مشخص بوده با انواع اقسام مبارزه، اعتراض و تجمعات و قبول نکردن فرهنگ و سنت اسلام سیاسی. در هر صورت خیلی از سنت ها و سیاست های این رژیم رو عقب زدن مردم در جامعه. جواب همینه، جواب دیگری نیست. دولت ها نمیتونن راه حل اساسی و پایه‌ای علیه اسلام سیاسی رو بنیان بذارن. بله، خیلی متشکر از شما نسان نودینیان. منم از شما و همکارانتون تشکر میکنم. بینندگان گرامی، گفتگوی ما رو میشنیدید با نسان نودینیان در مورد مسئله گروگانگیری که در کشور استرالیا اتفاق افتاد و منجر به کشته شدن حداقل 3 نفر شد. امیدوارم که بحث ما مورد توجه شما عزیزان قرار گرفته باشه. من سیما بهاری با همکارم هرمز رها برای شما آرزوی ساعات و روزهای خوبی داریم.